خب تعریف برنامه پرت در هفته گذشته خواندم که برنامه پرت برنامه ویندوز می باشه که واحد برای رسامی به کار میره، خاصا به خاطر رسامی به کار میره. ما میتونیم رسامی های ساده در برنامه پرت بکنیم، اما میتونیم تصاویر هم به شکل ساده در روی دیزاین بکنیم، کاتش بکنیم، یک قسمت دیگه در اوج اضافه بکنیم، یک تصویر دیگر در اوج اضافه بکنیم و عوض میشه کنیم. چطور بتونیم برنامه پرت آباد بکنیم؟ در استارت مینو میریم آل پروگرام، بعد از آل پروگرام میریم به اکسسوریز و در این قسمت بالای پنت، اینجا پنت است، کلک میکنیم برنامه پنت باز میشه. یک طریقه دوم در رن نشته میکنیم، در اینجا ببینید رن میباشه، اگر رن نباشه ویندوز کیر امرای آر فشار میتین رن باز میشه. ویندوز کی در کیبورد اونمو علامه ویندوز که بالایش هست او را میگه وین کی یا ویندوز کی، اونم ویندوز کی را محکم میگیرین و برنامه پن آر با آر فشار میتین رن باز میشه. زمانی که رن باز شد در رن نشته میکنین ام اس پنت. کیبورد کامپیوتر بیایه که آن سکرین کیبورد بیایه که ما برتنم او برنامه را نشان امکن. این ایچ هست علامه ویندوز کی هست، ایره میگه وین کی به شکل شارکت یا ویندوز کی، ایره محکم گرفته به این شکل محکم گرفته و بعدن آر آر فشار میتین به چی میشه؟ رن باز میشه. زمانی که الان در کیبورد که پیش روی تان از در کیبورد ها بعدن در جنشان بکنه ام اس پنت نشته کنین و اوکی بگوین برنامه پنت باز میشه. چی از این طریق یا چی از این طریق میدین برنامه پنت باز کنین؟ زمانی که برنامه پنت باز کنین محتویات برنامه پنت در چپتر که نشته شده این قسمت کنترل بتن هستن، دکمه های اداری که ما میتونیم برنامه را اداره بکنیم. از این قسمت یعنی قسمت چلیپای سرخ هست برنامه را کلوز بکنین، بسته بکنین. از این قسمت منیمایز بکنین، پایین بیا در دست بار و بعد دوباره بالاش کلک بکنین پس باز شد. از اینجا هم میتونین که سایزش خرد بکنین ریستور یا پس ماکسیمایز دوباره پس کم شد. پس برنامه را چکرد اداره کرد، دکمه های اداری هستن. قسمت بعدی در اینجا تایتل بار است یا خط عنوان. در این عنوان برنامه پنت نشان میده که برنامه پنت و کدام فایل یا بازدهی نشست انتایتل بدون عنوان، یعنی صفحه ایره که شما باز کردین به کدام نام سیف نکردین. اگر در اینجا ایره ما به یک نام سیف کنیم، مثلا میریم به نام احمد سیف نکنیم، ببینیم میگه امی تصویری نمی کار ره کردیم به نام احمد باشه سیف، ببین چی میشه احمد داش پنت. فایلی که به نام احمد است در برنامه پنت خط عنوان است که عنوان بر ما نشان میدن. قسمت بعدی اینجا استیتس بار است یا خط وضعیت است، وضعیت برنامه را برای ما نشان میده. میگه این فایل اگر سیو کردین، این این فایل که فیلی است 21.7 کیبی میشه سایزش و اینقدر سایزش است، هایت بلندی و عرضش اینقدر پکسل است و همچنین از این قسمت شما میتونین صفحه را زوم کنین، پیش بیارین یا پس خود کنین، پس سر کنین. البته شکل دیدش تغییرات در خود صفحه نمیاد. در قسمت مینوی جا مینوی هوم است، ویو است و در این قسمت هم مینوی پنت است که ایره ما شما میخواییم که دیجا فایل ها را میتونیم سیف کنیم. خب قسمت اول میایم در قسمت هوم، در قسمت هوم از این قسمت شپ شروع میکنیم، این طرف میایم باز دوباره بالای قسمت. از اینجا از این شپ ها میتونین هر دیزاین را شما انتخاب بکنین و بعد چپ کلک هم اکم گرفته کش بکنین اونم دیزاین رسایی میشه. یعنی این دیزاین ها تمامش هر کدام از اینا رو کلک بکنین، چپ کلک هم کم گرفته رسامی میتونه. زمانی که شما رسامی کردین در اینجا ببینین دو رنگ است، یک رنگ یک کلر تو رنگ دوم. رنگ اول در اینجا شما میتونین انتخاب کنین کدام رنگ باشه. ببینین رنگ اول ما کلک کردم برمی میگم رنگ سرخ باشه، ببین اونم رنگ چی شد؟ رنگ سرخ. رنگ اول رنگ چوکات است. رنگ دوم زمانی که ما بالای رنگ دوم بیایم، رنگ دوم رنگ چی است؟ فعال بکنیم. رنگ دوم رنگ داخل، داخلش کدام رنگ باشه؟ مثلا میگم رنگ داخل اینی رنگ باشه. ببینید رنگ اول سرخ انتخاب کردم چوکات، رنگ دوم رنگ داخل سب. حال زمانی که ما رسامی میکنیم این شکل میگیریم، ببینید چون نمو رنگ انتخاب کردیم به این شکل است. در این قسمت زمانی که شما رنگ اول و رنگ دوم و رنگ چوکات و رنگ داخل انتخاب کردین، در این قسمت چی است؟ آوتلاین. رنگ آوتلاین یا چوکات که شما میگه سرخ انتخاب کردین او چه قسم باشه؟ ببین در چی میگه سولید کلر، رنگ خالص باشه، کرین. ببین شکل های هستن، مثلا زمانی که ما میایم در اینجا اینی شکل رسامی میکنم
یک کمک کلان شما سایدش که معلوم شما براتان درست است. این رسامی کردم در اینجا میگم چه قسم باشه. ببینید واتر شکل آب باشه، می چوکات هایش نچرل طبیعی باشه، آل شکل رنگ باشه، و و و روغن باشه، کدام مارکر شکل باشه، کدام رنگ باشه. و همچنان دومش چه است؟ رنگ فل، یعنی رنگ دومی که شما داخلش پر کردین. این چه قسم باشه؟ ببینید واتر شکل آب باشه. ببین شما این قسمت ما پاک بکنم، یک دیزاین کار بکنم، مثلا اینی رنگ هم میگیریم، میم اینی دیزاین کار کردم، میگم رنگ داخل از این چه قسم باشه؟ واتر. ببین شکل آب، هر رنگی را که بگیرین، یا نچرال آیل مارکر شکل های هستن، یا سولید کلر، یا نوفل، هیچ رنگی نباشه. اگر اینجا شما نوفل بگیرین رنگ دوره هر چی تغییر بدین چیزین، چون در اینجا گفتین که داخلش پر نباشه، اما شما در اینجا میتونین انتخاب بکنین، باز بعد از او رنگ دوم انتخاب بکنین، در اینجا شما انتخاب بکنین کدام رنگ، و باز رنگ بعدی رو انتخاب بکنین کدامش. ببین هر کدامش که شما میخواین میتونین، رو اینکه ای باشه ای باشه یا کدامش باشه، رنگ اول دو. و بعد در اینجا در قسمت سایز شما میتونین که چوکات ها را، رنگ چوکات این رنگ یک بوده، ایره سایزش انتخاب کنین، زیاد یا کم، نازک باشه یا زیاد باشه. ببینین زیاد یا نازک، هر قدر که شما خواسته باشین انتخاب بکنین. این قسمت رنگ اصلا رنگ یک و دو را انتخاب میتونین، و اگر اینجا رنگی را که شما میخواین نباشه، پس در این قسمت بعدی چی است؟ ادیت کلر، میتونین ادیت کلر را کلک بکنین، از اینجا رنگ انتخاب بکنین، مثلا میگین این رنگ سبز، و از اینجا میتونین بگوین ببینین رنگ در این قسمت نشان میده، هر رنگی را که شما انتخاب کردین اومده، مثلا میگیم این قسمت سرخ، درست است؟ و در اینجا شما میتونین این رنگتون این طرف برین روشن شوه و این طرف برین تاریک تر شوه، میگیم اینی اندازه باشه، مثلا میگیم این رنگ باشه، اینی رنگ و اینقدر روشن اینی رنگ است. اوکی کردیم، ببینین اونم رنگ در اینجا اضافه شد. هر رنگی را که شما میخواین در ادیت کلر میتونین در اینجا اضافه بکنین. خب قسمت رنگ و ساید چیزا بوده، بعد میایم در اینجا این قسمت پنسل است. ببینین من اینجا را پاک میکنم، پنسل را کلک میکنیم، میتونیم پنسل انتخاب رنگ یک هم میگیم پنسل اینی رنگ باشه، اونم رنگ این رنگ باشه، چون رنگ چوکات رنگ یک بوده، پس پنسل هم اونم رنگ یک کار میکنه، چون شکل چوکات داره. بعدیش این قسمت ببینید شکل قطعی رنگ است، از او رنگ ریخته، یعنی میتونیم یک رنگ بریزیم یک جایی. ما میتونیم مثلا در اینجا یک شکل رسمی کنیم، ببینید این شکل رسمی کردیم، داخل از این یک شکل دیگر رسمی میکنیم، و در این طرفش این شکل رسمی میکنیم. حالا میگیریم رنگ، میگیم میخوایم که رنگ فلت که رنگ دو بوده میگیم باشه اینی را، کلک میکنیم، ببین این را پر کردیم. هر جایی که شما کلک میکنیم تا جای پر میشه که با رنگ دیگه اوجا قط نباشه. اگر قط باشه مثل عزیز که شما یک مانع ایجاد کردین جایی که رنگ میریزین از اوجا بیرون نمیشه، مثلا سطل، داخل سطل شما رنگ بریزین این طرف طرف نمیره، اگر داخل یه اتاق شما رنگ بریزین اتاق رنگ پرتین تا آخر بیرون نمیره دو دلیز، به خاطر از اینکه دیوار است مانع است پیش روش. پس شما هر رنگ را که شما در اینجا میگیرین، مثلا میگیم از اینجا میگیرم این رنگ، کلک میکنین تا جایی ببینین که این رنگ بسته است تا موجه میشه، میگیم این رنگ دیگر هم میگیریم در این قسمتش، مثلا این رنگ این رنگ هم میگیریم در این قسمت، هر کدام میشه اگر رنگ جداگانه از قسمت فل. البته شما میتونین که اینجا این رنگ یک است، رنگ دو، رنگ یک این رنگ انتخاب کنید، رنگ دو را با چپ کلک این رنگ و با راست کلک رنگ دوم پر بکنید، رایت کلک و چپ کلک، رایت چپ کلک رنگ یک پر میکنه و راست کلک رنگ دو را، قسمت پر کردن. بعد ای در قسمت ای شما میتونین در هر جایی که خواسته باشین نوشته بکنین یک چیز را در روی تصویر یا هر چیزی که از ای را کلک میکنیم، مثلا انتخاب میکنیم، میگیم این قسمت یک چیز نوشته میکنیم، مثلا نوشته میکنیم افغانستان، افغانستان انتخاب کنیم. زمانی که شما چیزی را نوشته کردین یک مینوی دیگه به نام تکس در اینجا اضافه میشه. در این مینو شما میتونید که فانتش انتخاب کنین، رقم نوشته چه قسم باشه، خط شکسته باشه، خط نستعلیق باشه، کدام خط باشه، در این قسمت شما میتونید هر فانت را که خواسته باشین انتخاب کنین. در این قسمت میتونید سایزش اندازه از این نوشته را چقدر کلان باشه، فعلا مثلا 48 است، میشه کمش کنین یا زیادش کنین. در این قسمت
فانت میگیریم یکم اگه مسئول به یک سانت بالا نشار کنن not responding یعنی یک چند دقیقه منتظر باشین که برنامه جواب نمیده. این فانت ها رو مثلا میگیریم میگیم سبک نوشته رو میخواییم اینی سبک باشه بیریم تغییر کرد. هر سبک شما میگیرین میتونین بگیرین و در این قسمت میتونین بگوین سایزش میگیم 72 باشه یا زیادتر باشه بولد باشه درشت باشه ببینین مثلا از اینکه شما یک بار یک چیز را نشته کردین این یک نشته کردین این یک دوباره پس به این شکل روشن بسازین بولد درشت بسازین دبل بسازین بولد باشه یا نباشه ایتالیک طرف راست یک کمک خوابیده باشه ببین این شکل هم طرف راست یک کمک خوابیده است به این شکل شکل راست خوابیده باشه اندرلاین پایینش یک خط باشه پایینش یک خط اومد دریجه میگه استریک ترو در بینش یک خط باشه بین نوشته که شما انتخاب کنید این قسمت ترانسپرنت و اپی کیو ترانسپرنت میگه در پشت سر نوشته هیچ چیز نباشه ببین جای نوشته را یک کمک خرد میکنیم از یه علامه ما میتونیم که جای نوشته را خرد بکنیم این انتقال میتونیم در اینجا ببینیم ترانسپرنت اگر باشه ترانسپرنت ببینید پشت سرش نوشته نوشتار رنگش میگیریم رنگ سفید مولوب شد درست است اینجا ببینید پشت سر نوشته چیزی نیست ترانسپرنت اگر بگویم خب این رنگ یک رنگ دیگه میگیریم که مولوب شد این سیاه میگیریم رنگ سیاه درست است ببینید آله اگر ترانسپرنت باشه پشت سر نوشته چیز نیست اما اگر اپیکیو باشه پشت سر نوشته رنگ دو باشه رنگ دو اکثرا سفید میشه مثلا اینکه شما در روی کاغذ یک چیز را نوشته کردین رنگ دو را شما چه انتخاب میتونید رنگ پشت سرش باش نباشه یا باشه انتخاب میتونید خب قسمت چی بود نوشته بند یک قسمت دیگه کلیک کنین نوشته در موجه ماند بعدن قسمت بعدی در اینجا پنسل پاک است یعنی پنسل پاک شما میتونید بگیرین و هر قسمت را که خواسته باشین پس پاک بکنین مثلا میان در اینجا میگیم این قسمت هم پاک میکنه هر قسمت را که خواسته باشین شما میتونید پاک بکنین و قسمت بعدی پکلر است شما میتونید یک کلک بکنین یک رنگ بگیرین مثلا اگر این قسمت اوپن بعدن میخوانیم دوباره شما یک بار ببینین که در اینجا چه قسم کار میتونه مثلا اینی تصویر در برابر پنت باز کردیم اینی تصویره ما میخوایم که اینی رنگه که در اینجا است اینی رنگ بگیریم در اینجا کار بکنم با برس کار بکنم که بعد اینجا برس هم میخوانیم اگر ما در اینجا بیم در ایدیت کلر اونمو رنگ انتخاب کنم مثلا میایم در اینجا اونمو رنگ انتخاب میکنیم یا یک کمک روشن میشه یا کمک تاریک اگر دقیق اونمو رنگ میخوایم اینی چی است علامه پک کلر است پک کلر که میگیرین در هر جای کلک میکنین رنگتون به اون شکل میشه ببینین اگر ما در این پک کلر رو بگیرم در این قسمت آسمان کس کلک کنم رنگم اونمو رنگ گرفت اگر این را کلک کنم در این قسمت کلک کنم اونمو رنگ گرفت که بعد میدین شما با پنسل یا با برس همو رنگ کار کنید یا برس های هستن که مثلا میگین ایزی برس هر کدامشان یک نوکشان فرق میکنه مثلا میگین به این شکل این رنگ پاش میده یا به این شکل هر کدامش یک شکل از برس است میتونید شما با پک کلر رنگ بگیرین و بعد برس رو انتخاب بکنین و با مو رنگ کار بکنیم قسمت پک کلر بوده و بعدش زوم در این قسمت زوم ذره‌بین شما دیدین در هر جایی که زمانی که ما جای کلک میکنیم باز کلام نشون میده که این قسمت بر ما پیش بیاره زوم بکنه و از این قسمت بزنیم پس زوم اوتش کنیم و همچنان از اینجا هم زوم بکنیم از مثبت و منفی قسمت برس هم گفتیم که هر نوع برسی است که شما میتونید با هر رنگی جا کار بکنین دیزاین کار بکنین قسمت ریس روتت در روتت شما میتونید تصویر چرخش بدین مثلا میگه روتت رایت طرف راست یک چرخش بخوره باز کلیک کنیم با طرف راست اون چرخش داده بدین یا لفت طرف چپ پس چرخش بخوره پس طرف چپ دور بدینش و 180 درجه مکمل یک چرخش مکمل سرچپه شوه و قسمت پس دوباره پس میگیم 180 که راسته شوه هیچی میگه سرچپه شوه و اینی بعدیش رویش دور بخوره مثلا از اینکه شما در آینه میبینید اگر آینه در آینه شما فکر کرده باشین زمانی که دست راستانو بالا میکنید آینه دست چپ معلوم میشه
چون انعکاس نور مستقیم است، پس شما تصویر تا دوباره مستقیم پس میده و او خاطر چپ مانده میشه. در اینجا شما میتونید که تصویر فلپ هوریزنتال بسازین که رویش دار بخوره، مثلا از یکی از پشت سر ورق شما ببینیم. ببینین منار در این قسمت است، این منار را شما میبینین، اگر من فلپ به شکل چرخش میبینین در این قسمت میاد. اگر در اینجا کس تصویر عکس گرفته باشه، دست راست خدا بالا کرده باشه، در اینجا پس دست چپش بالا میشه. مثل از این ببینین اندو میکنیم، در اینجا منشته میکنیم 1 2 3. حالا میریم فلپ هوریزنتال میگیم، ببینین سر چپه شد، مثل اینکه شما داره آینه ببینین، یک نوشتر در آینه ببینین اونجا سر چپه معلوم میشه، چون مستقیم برتن نجی بده این شکل آینه دور بخوره. قسمت روتید بود بعد ریسایز. در ریسایز شما میتونین سایزش خرد و بزرگ بکنین، مثلا میگین که اینی سایز که فعلی که شما میبینین، میگین 100% مثلا 100% یعنی تصویر عادی که هر سایزی که از شما بده، میتونین سایزش کم و یا زیاد بکنین. ببینین شما در اینجا چی است، 50% سایز ما میبینیم، میگم فعلا ما میره میخوایم که 80% کم بکنم، درست است؟ 80% سایزش خرد بکنیم. ببین تصویر 80% چی شد؟ خرد شد. میدونی هر قدر شما خرد و یا پس دوباره از 100% زیادتر نشکنی، 120 نشکنی، 130 نشکنی که زیادش بکنیم. و قسمت از اینجا شما میتونین که ببینین شکلش، شما میدین اینجا را خود شما دیدین که هوریزنتال شکل افقی باشه و شکل عمودی. اگر این تکمار که او طرف کنین، شما میتونین بگوین مثلا به این شکل 80 درجه کم شده، یعنی 20 درجه از 100 که 80 ببینین، یعنی 20 درجه کم شده از 100%. مثلا میگیم این میره میخواین که 50 درجه تنها به شکل افقی کم کنم، اما اگر اینی تکمار باشه، هر قدر شما افقی کم میکنه، اما قدر عمودی هم کم میشه. ببینید حالا تنها 50 به این شکل است، به این شکل کم نمیشه. اوکی میکنیم، تنها از بغل 50% کم شد، از طرف بالا نشد. اما اگر اینی تک مارک باشه، اینی جرش شما میدین یه تک مارک باشه، اگر من ایره 40% بسازم، اتمادی هم 40% میشه، چون میگردوش یک چی باشه. میگم نه مثلا ایره میخواییم که 60% کم بسازم، او اینمو 100% عادی خود باشه. ببینیم به این شکل هم خار شد. و این قسمت دیگه چرخش میتیم تصویر رویش هم منحرف میسازیم به این شکل یا به شکل افقی. مثلا میگیم 20% هوریزنتال باشه. ببینیم تصویر طوری است که در یک جای مانده باشه، شما یک جای گذاشته شده باشه، شما از بغل تصویر به او میبینین، نه ای که روی تصویری طرف باشه. فکر کنین در یک دیوار یک جای گذاشته شده تصویر رو، از بغل تصویر شما به طرف تصویر میبینین، چون منحرف ساختیم رویش. و میتونین که شما به شکل عمودی هم مثلا بگوین که هر قدر که شما خواسته باشین، مثلا 5% به شکل افقی ببینین، طرف رویش بالا یا به شکل باشه، میتونین چرخش ببینین. قسمت کراپ. کراپ قطع کردن میگم. مثلا ما میتونیم که بگوییم که اینی تصویر ما فقط اینی قسمت منار شکار داریم، این قسمت های بعدیش اضافی است، به ما کار ما نیست. پس میایم در قسمت سلکت، اینی سلکت است، سلکت کلک میکنیم، انتخاب میکنیم، میگیم اینی قسمت شما میخوایم دیگه نباشه. پس ایده که انتخاب کنیم، ببین این قسمت فعال شد، پیش از او که انتخاب نیست، ببین غیر فعال است. اما زمانی که ما قسمت را خواسته باشیم انتخاب کنیم، میگیم اینی قسمت شما میخوایم دیگه نباشه، میگیم کراپ. دیگه قسمت ها چی شد؟ از بین رفت و اونمو قسمت باقی ماند. در این قسمت شما میتونین که کاملا آزادانه انتخاب بکنین هر جایی که خواستین. قسمت اول گفتیم که چهار کنج میتونین انتخاب کنین، هر قسمت را که خواسته باشین که او را میتونین انتقال بدین، دلیتش بکنین و یا هم قد بکنین. قسمت بعدی میتونین که آزادانه مثلا میگیم به این شکل اینقدر جای ما میخوایم که انتخاب بکنم، ببینین اون موقع جای انتخاب شد، یا مثلا دلیتش کنین اون موقع جای دلیت میشه. بعدیش سلکت آل، تمام صفحه را انتخاب میکنه که میتونین بگین دلیت، کل صفحه دلیت میشه. یا انتقال بتین مثلا بگین سلکت آل، ببین سلکت آل انتقالش بتین، تمام صفحه انتقال مییابه. خب قسمت بعدی انورت. انورت برعکس معنا میده. ببینین مثلا ما میتونیم بگیم که اینجرا کاملا آزادانه اینی قسمت را انتخاب میکنیم، حالا اینجا انتخاب شد، پس ما میگیم انورت برعکس بسازش. حالا ببینید کجا انتخاب شده، اونموج را که انتخاب کنه او انتخاب نشده، قسمت های باقی مانده اش انتخاب شده. اگر دلیت کنیم، یعنی
جایی را که انتخاب کردیم او را رها کو و جایی که انتخاب نیست او را انتخاب کو، برعکس انتخاب بکنه. درست است؟ اول انتخاب میکنیم بعد انورت فعال میشه. و دلیت قسمت را که ما انتخاب میکنیم میگیم میگم دلیتش کو. اون اونم قسمت چی میشه؟ دلیت میشه. در کیبوردم کلید دلیت در کیبورد است. و قسمت کات و کپی را شما میفهمید که اینجا ما میتونیم یک قسمت انتخاب بکنیم بگیم کات قط میشه، اما در حافظه کامپیوتر است. زمانی که هر وقت خواسته باشی با یک کماند پیس دوباره پس پیس میتونه، مثلا میگه یک دوباره، اگر دوباره پیس کنین باز پیس میشه. هر قدر که شما پیس کنین قط میکنه، اما در حافظه خود میگیره یک کپی که با پیس دوباره پس نشان بده. و کپی چی است؟ ببینین پس اینجا دو میکنیم کپی، اینجا میگیریم میگیم کپی. در اینجا میش تغییرات نامه هی تغییرات، مثلا میگیم اینی قسمت کپی میکنیم، درست است؟ کپی را کلک کنیم هیچ تغییرات در اینجا نامد، اما زمانی که پیست میکنیم ببینیم یک کپی از همون قسمت پیست میشه. مثلا میگیم یک کپی اینجا پیست، یک کپی شو میخواییم در اینجا با هر قرار پیست کده بریم پیست شو میگه کت هم در حافظه خود میگیره کپی هم کت، اونم قسمت قط میکنه در حافظه خود میگیره کپی، اونم قسمت یک عکسش میگیره در حافظه خود با پیست میتونید دوباره پیست کلک کنین نشون بدین. و آخرین کماند که میخواین در اینجا پیست فرام است. پیست فرام کلک میکنیم میتونیم با تصاویر بریم هر جایی که تصاویر از روی دسکتاپ است یا هر جایی که است، میگیم اینی تصویر رو میخواین در اینجا بیاریم، اوپن میکنم تصویرم است، یک تصویر دیگه در روش میبینیم، میتونیم از این نقطه هایی را خوردم بسازیم، مثلا اینی شکل که شد این خورد میکنیم، این میگم این تصویر اینجا باشه. میتونیم دوباره این علامه کلک کنیم که پیس فرام بیای، باز کلک میکنیم مثلا میگیم که این تصویر رو میخوایم. ببینید دوباره ما تصویر این طرف میرم که کنج، اگر اینجا شما کلک کنیم باز میچ از پس با اندو پس که اندو روز بعدی میخوایم، میتونیم چی کنیم مثلا این رو میگم خورد میکنم و این رو میخوایم در اینجا بانم. میتونیم چندین تصویر در این صفحه تعدادی تصویر دان کست یا رسامی کردین یا در هر چه کست، یا مثلا ببینید هیچ صفحه خالی است در اینجا یک رسامی کردین پیس فرام میگین، پیس فرام میرین یک تصویر از اینجا میرین میگیم اینی تصویر ببینید در اینجا آمد. و میتونه هر قدر خواسته باشین خرد بسازینش، هر قدر خواسته باشین تا زمان خرد میتونین ساخته که خارج از تصویر شما کلک نکرده باشین. ببینید تا زمانی که داخلش کلک میکنین این طرف طرف یا از این نقطه ها بهش، زمانی که شما خرد میکنین که در اینجا ببین شکل کرسر به این شکل شد، ببینید به این شکل، یا از طرف بالا اگر چی میکنین به این شکل، اینی شکل که از بیرین چهار طرف است، یعنی انتقال دادن میتونین چپ کلک که مکان بگیرین انتقال دادین. زمانی که شما در اینجا کلک کردین حال دیگه ای چسبید در اینجا، حال دیگه انتقال نمیابه، میتونین کپیش کنین انتخابش کنین، انتقال بدین با یک قسمت سفید انتقال میابه با بگرام. خب قسمت هوم خواندیم، روز بعدی ویو و قسمت پنتام میخوانیم و روز بعدی البته وقت زیاد داریم، باز شما پرکتیس هم میکنین.